کی فراموش شود کابل ویرانک ما، جاده و شهر نو و آن پل لرزانک ما. با رفیقان شب مهتاب زیادم نرود، تاب و بالا شدن تپه پغمانک ما. دلم از بیوطنی پشت خودم می سوزد، که چه بازیچه شده خاک غریبانک ما. حرص دنیا چقدر خاطره ها داد به باد، جشن آزادی و شبهای چراغانک ما. خوش هوا بود به آن شاعر حماسه سرا، تخت رستم به سر کوه سمنگانک ما به این مردم دنیای گرسنه چه کنیم؟ دست هر دزد فتاده به گریبانک ما. با یکی کاسه شوربا و 2-3 نان فطیر، هرچی می شد به خدا عزت مهمانک ما. یاد لاندی پلو و قصه و افسانه بخیر، یاد لاندی پلو و قصه و افسانه بخیر، پته صندلی و کیف زمستانک ما. نمکی خان وطن دیده شان کور کند، چه بگویم که شکستند نمکدانک. فارغ از کینه و از عقده و از درد و الم، چقدر لطف و صفا بود به دورانک. هر دم از کوه خرابات صدا بود بلند، از همه نغمه سرایان غزل خوانک ما. دشمنان خاک مرا زیر و زبر کرد، ولی یک دل دوست نیامد به پرسانک ما. میله های گل نارنج زیادم نرود، ساز و آواز به هر گوشه لغمانک ما. موتر و بایسکل و اسب و کراچی همه سو، چه جمع و جوش به بازار خیابانک ما. فرش از لاله و گل بود ز خیرات بهار، کوگک و درگک و دشت و بیابانک ما. میله ما بود به هر باغ و به هر عید و برات، قرقه و بابر و استالف و پروانک ما. من ندانم که در آن آتش بیداد چه سوخت، خانه و کوچه و پس کوچه و دالانک. سخن از خامه کهزاد به افسانه کشید، غزلش غوره به دل ماند به دیوانک.